سلام دوستان عزیز، امیدوارم خوب و سرحال باشین. من دارم همزمان هم در یوتیوب و هم در اینستاگرام با شما صحبت میکنم. میدونم که همتون درگیر در واقع اوضاع دیشب تا حالا هستین و نگران. حق دارین نگران باشین، حق دارین که در جستجوی این باشین که بالاخره چه اتفاقی میفته. میدونم که خیلیاتون نگران خانواده هاتون هستین. اگه یادتون باشه 2 هفته پیش من یه برنامه رو در ولتاژ اجرا کردم و نظراتم با شما در میون گذاشتم که در اونجا پرسیده بودم اسرائیل بیتو زد، بعدش چی؟ اونجا هشدار داده بودم به اپوزیسیون که وقتی رهبری این جنبش ها چه در داخل کشور و چه در خارج آماده نباشه، به معنی اینکه بدونه در چنین شرایطی میخواد چیکار بکنه، چه راهنمودی بده، زدن حتی بیت علی خامنه‌ای، طویله‌ای که علی خامنه‌ای توش زندگی میکنه، باعث نجات مردم ایران نخواهد شد. سوال کرده بودم فکر کنید به این که وقتی صدای موشک ها و بمب ها میاد شما چی دو دلتونه؟ چی میخواین بگیرین ازش؟ و امروز با اون شرایط روبرویم. امروز در واقع با اون حمله اسرائیل در شب گذشته که البته جمهوری اسلامی مطرح میکنه که در بزدلی تمام شب حمله کردن، گویی که خودشون در آپریل سال گذشته اطلاع دادن و روز موشکاشون زدن، انگار که میخوان از جنگ یک تصویر شفافی ارائه بدن. انگار نه انگار که مردم اصلا نقشی در نقشه های جنگی و اجرای صادق 1 و 2 و 3 و از اون سو از سوی اسرائیل هیچ نقشی ندارن. اینا مهمه. ببینید بعضی از ماها حتی در خارج از کشور تمام شب رو بیدار بودیم، بعضی از ماها صبح با اخبار بیدار شدن، با اخبار حمله اسرائیل به سران سپاه، به مکانهای نظامی، چه در تبریز، چه در شیراز، چه در جاهای دیگه، بروجرد و مشهد و الی آخر، تهران. آیا هیچ کدوم از کسایی که این سالها شاهد کشته شدن معترضین در آبان بودن میتونن انکار کنن که کشته شدن حسین سلامی عمیقاً شادشون کرده؟ میتونن انکار کنن که زخمی شدن شمخانی خوشحالشون کرده؟ که آدمایی که آسیب دیدن، بچه هاشون از دست دادن. و این شیرینی، اما این طعم شیرینه چنین خبری برای کسایی که تمام این سالها دادخواهی کرده بودن با یک تلخی همراهه. اولا تلخی این که هیچگاه درد محاکمه و اجبار به گفتن حقیقت و اعتراف به جنایتشون رو نکردند و رفتند. و نکته بعدی این که متاسفانه نمی شود دقیقاً آنچنان که ادعا می کنن دولت‌هایی مثل دولت اسرائیل که گویا خیلی حواسشون هست که غیر نظامی ها کشته نشن. واقعیت اینه که در جنگی که جنگ بین دولت‌های جنایتکاره، مردم کمترین نقش رو بازی خواهند کرد و بیشترین آسیب رو متحمل خواهند شد. امروز صبح برای اولین بار با خوندن تمام آنچه که داشت در صفحات مجازی و در اطلاعیه‌های دولت، مجلس، رئیس مجلس، خامنه‌ای، نتانیاهو، وزیر دفاعش
وزیر امور خارجه آمریکا و غیره میخوندم، با اطلاعیه‌هایی که از سوی به اصطلاح مردم در شهرهای مختلف در دفاع از جمهوری اسلامی و خاک وطن عنوان میشد، در خوندن اطلاعیه به اصطلاح نیروهای اپوزیسیون و به اصطلاح رهبر خودخوانده رضا پهلوی میخوندم، میفهمیدم که چقدر هنوز چنین جنگی میتونه در خدمت دوام و ثبات جمهوری اسلامی ازش استفاده بشه، اگر که ما نتونیم سیاست دقیق و درستی با فکر و با در نظر داشتن روحیه و شرایط زندگی مردم در ایران اتخاذ بکنیم. این مایی هم که میگم منظورم رهبران جنبش‌های اجتماعی در داخل ایرانه. امروز مهمه که اونایی که داخل کشور هستن چی میگن، چقدر گرفتار ناسیونالیسمی میشن که میتونه مثل زمان جنگ ایران و عراق بکشونتشون پشت جمهوری اسلامی، همونطور که رضا پهلوی رو از آمریکا در اون موقع کشوند، گفت میام سوار هواپیما میشم از شما دفاع میکنم، به عنوان خلبان به اون خاک خدمت میکنم. روایتی هم که جمهوری اسلامی تو این سالها از جنگ ایران و عراق ارائه داده، روایت رشادت 8 ساله فرزندان کشور در جهت زدن دشمنه و اون صدایی که میدونست چگونه میلیون ها انسان کشته و زخمی شدن در جنگ ایران و عراق، خونه هاشون از دست دادن که تا امروز جبران خسارت نشده براشون، اعضای بدنشون رو از دست دادن، بچه هاشون رو از دست دادن، به اجبار به جبهه ها رفتن و فضایی که در جامعه حاکم شد، دقت کنید من این مقایسه رو دارم آگاهانه انجام میدم، فضایی که در جامعه ایجاد شد فضای این بود که خمینی هم گفت جنگ برکته، جنگ برای جمهوری اسلامی همیشه نعمته، به بهانه جنگ در داخل خفه میکنه، به بهانه جنگ راحت میکشه، برای اینکه به شما میگه دشمن خارجی حمله کرده سکوت کنید. در چنین فضایی بسیار مهمه که حواسمون به سرکوب داخلی و شیوه های مقابله با اون باشه. بسیار مهمه که یادمون نره امروز فقط ما یک دشمن خارجی نداریم، مثل جنگی که مثلا در روسیه هست، مردم اوکراین با روسیه طرفن به عنوان یه دولت اشغالگر. ما در شرایطی هستیم که اسرائیل از اون ور یک جنایتکار جنگی که همین الان در غزه داره نسل کشی میکنه، تحت عنوان دفاع از خود، یادتون نره حمله اول موشکی و جمهوری اسلامی کرد، تحت عنوان دفاع از خود میزنه و ادامه خواهد داد. بهترین فرصت براشون که سیاستی رو که میخواستن پیش ببرن و بهانه کافی برای این پیشبرد سیاست جنگ طلبانه و میلیتاریستی موجوده. کسایی که امروز میان و میگن مردم بریزید تو خیابون، هر یک چیز رو فهمیدن ولی 10 چیز رو نفهمیدن. سیاست یک مسیر تکبودی و یک طرفه نیست. شما باید ارزیابی از کل نیروهایی که در معادلات رول بازی میکنن داشته باشید. مردم امروز در عین اینکه میدونن که زمینه برای حمله و اعتراض وجود داره، در این حال میدونن که نیروهای جمهوری اسلامی خشمگینن. شما نگاه کنید ببینید در چند جا اینها تهدید کردن، ببینید در چند بیانیه گفتن عاملین و حامیان این حملات یا عاملین و حامیان دولت صهیونیستی رو به سزای اعمالشون خواهیم رسوند. یعنی منتظرند که هر کسی که در این دوره علیه جمهوری اسلامی موضع بگیره رو تحت عنوان عامل اسرائیل بدون هیچ پاسخگویی
مورد سنگین ترین مجازات ها تا اعدام قرار بدن. یعنی خشم دو سویه‌ای وجود داره. هم جمهوری اسلامی دیگه تحمل هیچ صدایی رو نخواهد کرد برای اینکه خشمگینن. ببینید کیا رو از دست دادن. من همینجوری بخوام بگم پاکبو رو کردن به جای حسین سلامی، فرمانده کریهی که در تمام کشتارهای این چند ساله رول بازی کرده. کشته شدن این تیپ آدم ها دل مردم رو شاد میکنه و فکر میکنن یک قدم به سقوط اینها نزدیک شدن. اما فراموش نکنید نه اسرائیل نه دولت آمریکا خواهان سرنگونی جمهوری اسلامی با تمام ارکان و ابزارش نیستن. اونها فقط میخوان جمهوری اسلامی رو در حد اطاعت پذیری تضعیف بکنن. حملات امروز هیچ کدوم بیت خامنه ای رو نشونه نگرفته. این یک شاهد هست برای ادعای من. اونها میخوان تضعیفش کنن. که نفر بعدی که کشته شد غلام علی رشید بود، فرمانده خاتم الانبیا. به جاش الان علی شادمانی اومده. یعنی چی؟ یعنی این مهرها جایگزین میشن. این مهرها جایگزین میشن. آنچه که میمانند دستگاه سرکوب نظامی جمهوری اسلامی است، نظامی اطلاعاتی و امنیتی. زدن مجموعه این تنها کار یک قیام عمومی است. پا شدن مردمی که متحدانه میخوان جمهوری اسلامی رو بندازن. دیگری که زده شد محمد حسین باقری بود، رئیس ستاد کل نیروهای مسلح که موسوی از طرف خامنه ای امروز به جای او انتخاب شد. این در واقع البته قتل یا مرگ حاجی زاده که میدونیم رئیس نیروی فضا و هوای جمهوری اسلامی بود که مسئول اصلی شلیک به هواپیمای اوکراینی حساب میشد، نیز در این عملیات کشته شده. اینها قطعاً دل بسیاری رو شاد خواهند کرد که به طور خیلی ساده میبینن که تمام این سالها تلاش کردن دادخواهی کنن، اینا رو پاسخگو کنن، نتونستن و دستشون به هیچ جا بند نبود. نیروهایی که امروز به عنوان اپوزیسیون بدون اینکه جنگ طلبی و جنگ رو اساساً محکوم بکنن بیانیه میدن، یه جایشون گیر داره. اینا همونایی که سر اسم خلیج فارس کمپین را انداختن و هر کس دنبالشون نرفت و گفت مهم نیست اسم آنجا چیست، مهم مردمی هن که اونجا زندگی میکنن. همین ها امروز حمله نظامی یک کشور دیگر رو نمیتونن تحلیل بکنن چون نگرانن که به اون دولت جنایتکار پشت چشمی نشون داده باشن که خوشش نیاد. مراقبت از شفافیت در سیاست و روشن حرف زدن به نفع مردم نه به نفع دولتی خارجی یا دولت خودی، اون چیزی است که سیاست اپوزیسیون ایرانی به شدت درش مشکل دار بوده در سالهای اخیر. نیروهای چپ به واسطه تجربه‌ای که از جنگ ایران و عراق دارن موظفن امروز راهنمودی درست، راهنمودی پایدار و راهنمودی کارا بدن، به این معنی که اگر قرار است اعتصابات گسترده سازمان داده بشه که با یک قیام عمومی رژیمی و که به مدد حمله نظامی یک نیروی خارجی
تضعیف میشه و درگیر خودش میشه، بتونن با حد اکثر رعایت نکات امنیتی، با حد اکثر تلاش برای حفظ نیروهای خودی بتونن بهش یورش ببرن. این رو ارزیابیش رو در وهله اول نهادهایی مثل سندیکاها و اتحادیه‌های کارگری، مثل کانون‌های معلمان و بازنشستگان، مثل کانون‌های جوانان و تشکل‌های دانشجویی میتونه بهش پاسخ بده. اونها میبایستی با سرعت موضع‌گیری بکنن و دائم این موضع‌گیری رو آپدیت بکنن، به نو بکنن، به روز بکنن، نو بکنن. باید از محیط خودشون ارزیابی داشته باشن. اونها در داخل کشور هستن، میتونن این ارزیابی دقیق رو ارائه بدن و جامعه رو آماده بکنن. گفتن این که بریزید و حمله کنین در شرایطی که مردم در شوک صدای بمب‌های دیشب هستن، صدای انفجارهای دیشب هستن، تنها یک عدم بلوغ سیاسی رو به نمایش میذاره. ما باید بخوایم که تشکل‌های داخل تمام تلاششون رو بکنن که از تمام مناطق گزارش‌های دقیقی به دست بیارن، بدونن وضعیت چطوره، وضعیت معیشت چطوره، چقدر مردم امکان دارن که وارد مبارزه رویارویی با جمهوری اسلامی بشن و با چه قدم‌هایی، چقدر میتوان با بستن مغازه‌ها و فروشگاه‌ها کمک کرد به اینکه چرخ اقتصاد این مملکت بایسته، چقدر بعد مردم به نیازهاشون میتونن پاسخ بدن. چه اتفاقی میفته؟ مگه یادتون رفته سر جنگ ایران و عراق چه شد؟ دقیقاً برای اولین بار هست که من با خوندن این مطالب یاد سال 60 میفتم، وقتی در 31 شهریور اون سال اولین حملات و میگ‌های عراقی در آسمان تهران دیده شد و چند روز قبلش در مناطق مرزی درگیری‌های پراکنده‌ای بین نیروهای ایرانی و عراقی شده بود. و البته همه ما میدونیم در تحلیل نهایی ایران با شعار صدور انقلابش و رفتن و که فتح کربلا دلیل اصلی تحریک دولت عراق و حملش بود، اما اصلا اینا مهم نیست. نتیجه این جنگ دقیقاً آنی شد که جمهوری اسلامی میخواست. به بهانه جنگ تمام روزنامه‌های دیواری از خیابون‌های تهران جمع شد، تمام دکه‌ها و کیوسک‌هایی که مشغول فروش کتاب و نشریه و پخش اعلامیه و آگاهی و بحث و گفتمان سازی بودن جمع شدن. کم کم این آدم‌ها دستگیر شدن، تو خیابون تحت عنوان جاسوس عراق تحت تعقیب قرار گرفتن، کتک خوردن، زدنشون، روزنامه‌هاشون رو جمع کردن و در نهایت در زندان‌ها با شکنجه و اعدام روبرو شدن. نسلی رو نابود کردن به بهانه جنگ و ضرورت مقابله با دشمن خارجی و اجازه ندادن توی داخل صدایی بلند شه. این زمزمه تکرار اون سیاست امروز هست دوستان عزیز. در بسیاری از بیانیه دولت و جاهای دیگه صحبت از این شده که انتقام میگیرن. حواسمون باشه که در عین اینکه تلاش میکنیم رابطه ها، شبکه سازی ها و ارتباطاتمون رو حفظ بکنیم، اطلاعات دقیق رد و بدل بکنیم، گزارش بدیم از مناطق مختلف به دوستانمون در خارج از کشور یا همراهانمون در داخل و ارزیابی دقیقی داشته باشیم که چه سیاستی میتونه امروز پاسخ بده، در چه جاهایی میشه ریخت تو خیابون، در چه جایی میشه اعتصاب کرد، در چه جایی میبایست موقت به سنگرها برگشت. این مهمه که قدم درست برداشته شه. هر گونه عجله و هر گونه وقفه میتونه آسیب‌های جدی بزنه. تعیین زمان حمله به دستگاه سرکوب به عهده شماست. این رو نتانیاهو نمیتونه برای ما تعیین کنه. این اون نکته‌ایه که فعالین داخل باید بهش توجه بکنن. نکته کوتاهی که میخوام بهش در پایان اشاره بکنم مسئله ناسیونالیسمیه که در مردم ایجاد میشه
الان نیروهای سایبری، هواداران واقعی نظام، افراد و شخصیت‌های فعال در خدمت گفتمان جمهوری اسلامی ریختن و دارن توی فضاهای اجتماعی تحت عنوانی که به خاکمون حمله شده خجالت بکشید، ما ایران انتقام میگیره، ایران نمیگذارد، ما همیشه فلان بودیم، دارن این احساسهای ناسیونالیستی رو تقویت میکنن. اون خاک کشور ماست، هیچ کدوم از ما نمیتونه بگه که ناراحت نمیشه زمانی که محله زندگیش، جایی که خانوادهش زندگی میکنن، جایی که دوستاش زندگی میکنن زیر بمباران رژیم نتانیاهو قرار بگیره. قطعاً این ناراحتی وجود داره. اونها هم دلشون نسوخته که مراقب باشن مناطق نظامی نزنن. سابقه و تجربه اونها در کاری که در غزه و با مردم فلسطین کردن به ما نشون میده که فرقی براشون نداره. اما این مسئله نباید باعث بشه که تحت عنوان دفاع از خاک میهن و دفاع از مردممون پشت نیروهای جمهوری اسلامی قرار بگیریم یا پشت گفتمان جمهوری اسلامی بایستیم. ما میتونیم اگر قرار باشه از مردم و نیازهاشون دفاع کنیم، کمیته های مستقل امداد رو جدای از حاکمیت با مردم سازمان بدیم و علیه تمام آنچه که رسانه رسمی که امروز دارن تبلیغ میکنن فقط به رسانه رسمی گوش دهید، مراقب باشید که شایعات ضد انقلاب از خارج نفوذ نکند. اتفاقا نشون میده که چقدر مهم است که از کانال‌های غیر رسمی اخبار رد و بدل بشه، با هم گفتگو بکنید و راه چاره پیدا بکنید. تشکیل چنین کمیته هایی که در حین اینکه آشفتگی دستگاه‌های حاکمیت برای رسیدگی به پیشبرد مسائل مردم از قبیل تهیه آب، نان، آرد، غذا، برق و وقتی در اونجا فلج میشه که دیدیم بارها شده، همین الان نمیتونه بدون شرایط جنگی قادر نبود به این نیازها پاسخ بده و مسئله امنیت مردم، این اون کمیته های مستقل خود شما هستن که بعداً هم میتونن به کمیته هایی تبدیل بشن یا به نهادهای، هر اسمی که روش میخواید بذارید. این جمع هایی که شما در محلات تشکیل میدین بدون اینکه در بوق و کرنا بکنیدش، تحت عنوان رسیدگی به نیازهای محلتون، اینها بعداً اون تشکل هایی هستن که تصمیم گیری در مورد هر گونه حرکت سیاسی رو هم میتونن به عهده بگیرن و این تجربه رو داشته باشن. هر گونه گرفتار گفتمان ناسیونالیستی و دفاع از وطن و دفاع از خاک شدن بسیار نگران کننده است. اینکه یک جریان جنگ طلب و جنایتکار این حملات رو صورت داده به جمهوری اسلامی هیچ وجاهتی نمیده. جمهوری اسلامی به عنوان قربانی یک رژیم جنایتکار نمیتونه خودش رو بیان بکنه. جمهوری اسلامی بارها جنایت‌های فجیع در روسیه، در لبنان، در غزه، در جاهای دیگه آفریده، در عراق. جمهوری اسلامی باید بره. اینکه چگونه با کمترین هزینه بره، اینکه چگونه اجازه ندیم شرایط جنگی مردم رو پاسیو بکنه و بشینن و منتظر موشک بدی نتانیاهو باشن بسیار مهمه. یا بترسن و فکر کنن الان جنگه و اگه بیایم تو خیابون، اگه حرفی بزنیم اینا پدرمون رو در میارن. این اتفاق خواهد افتاد. اینها آماده حمله به هر بهانه‌ای هستن تا جنبنده دیگه تو این جامعه نتونه حرف بزنه. دیگه اون حداقل هایی که می آمدن یه چیزهایی می گفتن در شرایط جنگی این مجوز رو نخواهند داشت. این اون جایی است که من پرسیدم اسرائیل بیت را زد، بعدش چی؟
و وقتی اپوزیسیون توجه نمیکنه که موظف برنامه داشته باشه برای این روزا و این برنامه رو از قبل گفته باشه و با مردم در میون گذاشته باشه که مردم آماده اجراش باشن وقتی که زمانش رسید، امروز تازه باید این بحثا رو باز بکنه. امروز دیره، اما هنوز این ضرورت باید پاسخ داده بشه. باید تجربیاتی رو که داریم بیاریم در اختیار همه بگذاریم، بگیم چگونه به بهانه شرایط جنگی 8 سال از تاریک ترین سالهای حیات این کشور رو ما گذروندیم. سالی که هزاران و 10,000 هزار انسان به دلیل داشتن عقایدشون در سنین بین 13 تا 27 سالگی، یعنی یک نسل جوان این جامعه، چگونه جانش رو داد و جانش را گرفتن تحت عنوان بهانه جنگ ایران و عراق و حمله دشمن خارجی، همه رو دعوت به سکوت کردن و هر کسی که جرأت کرد لب بگشاید، حرفی بزند، کاری بکند رو به شدت سرکوب کردن. اجازه ندیم تحت عنوان حمله اسرائیل دوباره این شرایط حاکم بشه. از این تجربه گرانبها استفاده کنیم. در این حال تجربه غنی داریم که هیچ کدوم از این دولت‌های جنایتکار خارجی نه متحد مردمن نه دوست ما. حواسمون باشه که جمهوری اسلامی از این شرایط برای تبلیغ گفتمان خودش استفاده خواهد کرد. گفتن از شرایط، حرف زدن، جمع‌آوری اطلاعات از مناطقی که مورد حمله و بمباران قرار میگیرند، کمک هایی که میتوان به مردم غیر نظامی، خانواده هایی که در اون نزدیکی های خونه های اینا احیانا زندگی میکنن یا جاهایی که هدف قرار گرفته میشه بدون اینکه هدف نظامی اونجا باشه مورد اصابت قرار میگیره، باید بشه کمک رسانی به موقع کرد بدون اینکه در ارکانهای رژیم و زیر نظر دم و دستگاه جمهوری اسلامی باشه. راجع به این چیزا لازمه فکر بشه، حرف زده بشه و اقدام بشه. من فکر می‌کنم کسانی که خارج از کشور هستن تنها وظیفه‌شون امروز رسوندن این صداها، ایجاد گفتمانی ضد جنگ و ضد جمهوری اسلامی باشن. باید نشون داد که هر جنگ خارجی میتونه گفتمان ایرانگرایی رو بیش از پیش تقویت کنه و تحت عنوان حمله به خاک این گرایش ایجاد بشه که پشت جمهوری اسلامی بایستن. مردم شوک زده آماده آمدن به خیابون نیستن. میبایست کمک کرد از این شوک حمله نظامی و صدای انفجارها خارج بشن، بتونن فکر کنن، بتونن اقدام جدی بکنن. جمهوری اسلامی باید بره، نه با حمله نظامی اسرائیل، با اقدامات خود مردم در داخل ایران. و چه بهتر که ما بتونیم وظایفمون رو و دینمون رو بین انقلاب با صدای این مردم بودن و هر کمک دیگه ای که لازم باشه ادا بکنیم. این لحظات تاریخ سازیه که ما داریم میگذرونیم و من امیدوارم بتونیم از تجربه 8 ساله جنگ ایران و عراق، از تجربه سرکوب‌های جمهوری اسلامی، از تجربه اعتراضات و سازماندهی خود مردم در سالهای اخیر درس بگیریم، اینا رو در واقع به عنوان یک تجربه بسیار بسیار مهم بازگو بکنیم و اجازه بدیم که نسلی که لازمه از این تجربیات استفاده بکنه ازش استفاده بکنه. من امیدوارم آنچه بر ما گذشت بر شما مگذرد. روز و شبتون خوش.